जो टूरिज्म है वो पाकिस्तान की फ्यूचर है। मैं वो खुशकिस्मत पाकिस्तानियों में से हूं जिसने सारा पाकिस्तान देखा। توی مقابل من یا خیال در نظرم که من ز طالع خود هرگز این گمان نبرم، هرگز این گمان نبرم. خانه گل غزل آهسته آهسته با گوش دل به خانه گل غزل آهسته آهسته غمم را با نشاط کن بدل آهسته آهسته غمم را با نشاط کن بدل. با گوش دل به خانه گل غزل آهسته آهسته با گوش دل به خانه گل غزل آهسته آهسته غمم را با نشاط کن بدل آهسته آهسته غمم را با نشاط کن بدل آهسته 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 آهسته. آهسته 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 آهسته. آرزو ای مهرسان
آهسته آهسته مرا بیرون ببر از این محل آهسته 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 وگر نبرده بود رختم اجل آهسته آهسته با گوش دل بخوان ای گل غزل آهسته آهسته غمم را با نشاط کن بدل آهسته آهسته غمم را با نشاط کن بدل آهسته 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 Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.